توی این ویدیو میخوام رابطه جنجالی آردوانتوز بعد ربکا قادری علج ربکا با نیلی افشار رو ببینیم. نیلی یه ویدیو گذاشته که خیلی را عصبی کرده، بله به کلی خبر عواشی جنجالی دیگه اصلا ویدیو یه روز رو عدد سعید کلی اتفاق جنجالی افتاده. خب وقتی آرتا و ربکا از هم جدا شدن همیشه تئوری این بود که دوست دختر آرتا کیه، دوست پسر ربکا کیه و همیشه یه سری حدسا بود. مثلا میگفتن ربکا با سویانگ تو رابطه است، ربکا با فلان بازیگر با فلان بلاگر تو رابطه است، آرتا با فلان چه میدونم مدل رفته تو رابطه و از اینجور صحبت ها. تا اینکه دیروز یه پستی منتشر میشه که خیلی ها رو عصبی میکنه. نیلی افشار یه پستی منتشر میکنه که دقیقا انگار آرتا بغلش میکنه و یه جوری انگار میخواد بگه من با آرتا ریل زدم و با آرتا رابطه دارم و همین باعث میشه خیلی عصبی بشن. اما خب از اینکه بگذریم، ربکا هم نسبت به یه سری چیزا واکنششون داده که میخوایم تمام اینا رو با هم ببینیم. ویدیو امروز علی سعید، لایک ویدیو سابسکرایب بشه یادتون نره. بذاریم سراغ ویدیو امروز. خب این داستان چند تا بخش داره، بیایم بریم با هم یکی یکی دنبالشون بکنیم. اولین حواشی که وجود میاد، چند وقت پیش یکی ربکا پرسه که چرا انقدر با کیارش شوهر پارمیدا و فرشاد و سوگنگ راحتی و ربکا هم شدیداً عصبانی میشه و یه سری واکنش‌ها نشون میده و میگه هرزه بودن با صمیمی بودن فرق داره و همین باعث میشه یه سری حواشی وجود بیاد. بریم ویدیو رو هم ببینیم، چون چند وقت پیش ربکا با سوگنگ و فرشاد و کیارش خیلی صمیمی برخورد میکرد و یه سری ویدیو گذاشته بود، همین باعث شده بود که این سری هیترها ناراحت بشن و به ربکا فشار بیارن و ربکا هم واکنششون میده. ترسون نمیخوره ها، بهتون بگم حتما برای برنامه به وبسایت اصلا از دوبدینی من خوشحال نشدم. بازم همون لینک قبلی رو اگه همچین بدنی میخواد یه همچین مربی باشه. ببینم آزاد از عقبش باشه. ببینم ماشاءالله ایشون هم مشروب نخورده بچه ها. نه نه دروغ میگه بچه ها. آقا کیارش یعنی چی واقعا؟ بچه ها فوشو بکشین کامنت لطفا. این آهنگای زمانه دارم بچه بردیه دارم میگم دارم میگم دولت همین من دولت همین بیر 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 زرم داره یه خیانت بچه ها. هنوزم میگه با کیارش یه دست بر نداری چون نمیذاره مشروب بخوری. نه ایشون هم جز شاگردایی هست که خیلی بردو بری باشگاه میری ایشون شاگردان نیست جز شاگرد میری منم نمیم جز شاگردایی حرف گوش کنه کیارش. ایشون هم همینطورا نگاه کن گوشه نشسته مظلومم. آره خیلی ربکا این ویدیو رو گذاشته یه سری حواشی پیش اومد، چون ربکا گفته بود زیاد و پارتنرهای دوستتون نباید صمیمی بشین، ولی خیلی‌ها گفتن چرا خودت با پارتنر دوستت صمیمی شدی و انقدر رابطه صمیمی باشون داری. ربکا هم واکنش‌های مختلفی نشون داد که بریم وایس ربکا رو با هم ببینیم. من اینکه آدم یاد بگیره با شوهر دوستش، شوهر بقیه، دوست پسر بقیه، دوست پسر دوستت چه جوری رفتار کنی، این شخصیت تو رو میسازه. چون ببینید شما باید حد و مرزای خودتون رو بدونید. اینکه مثلا شما با دوست پسر دوستتون خیلی صمیمی باشین اصلا چه جالبی نیست، یا مثلا با شوهر دوستتون خیلی صمیمی باشین چه جالبی نیست، هم دوستتون از این مطمئن باشین از این داستان خوشش نمیاد. نه تنها دوست، با غریبه ها هم همینطور. شما ممکنه توی جمعی برید کلی کاپل تو اون جمع باشن و شما به عنوان یه دختر مجرد باید بدونید چه جوری رفتار کنید و اگه درست رفتار نکنید حرفای خوبی راجع به شما نمیزنن، شخصیت خوبی رو برای خودتون نمیسازین. و به نظر من آدم همیشه باید این چیزا رو رعایت بکنه، چون من همیشه هم میگم دنیا انقدر پر از آدمای مجرد هست، انقدر آدمای سینگل تو دنیا هست که اصلا این کارا قشنگ نیست. یعنی شما واسه چی باید دنباله میدونید چشتون دنباله مثلا دوست پسر شوهر بقیه باشه میدونید؟ و کسایی که این مدلی هن شخصیت های خرابی دارن، شخصیت های هرزه ای دارن و دقیقا این باعث میشه که شخصیتت نابود بشه و هیچ وقت کسی با احترام شما رو اصلا یاد نکنه و با احترام بهتون برخورد نکنه. میشه ریزی هم به هانیه باشه باز نمیدونم. بریم ادامه وایسر رو به کار ببینیم. و همینطور هم آدم ها کم کم از کنارتون میرن، برای همین هم این چیزی که به نظرم همه باید بدونن و همه باید رعایت کنن، چون این رعایت کردن همونجوری که بالا هم گفتم شخصیت خفنی رو از شما میسازه. اینکه شما با شوهر دوستتون بگین بخندین و شوخی بکنید اصلا چیز بدی نیست. اینکه شما با دوست پسر دوستتون شوخی بکنید، ببینید چه نوع شوخی، چه نوع راحت بودنی، ببینید همه اینا حد و مرز داره. میدونین چی بهتون میگم؟ واقعا به یه چیز باریکه بینش.
شما میتونید یه شوخی بکنید، میدونید دوستتون به شدت ناراحت بشه که شما همچین شوخی با شوهرش و دوست پسرش کردین، میتونید یه شوخی بکنید که همتون بخندین با هم. برای همینم همه اینا یه حد و مرزی داره که به نظرم باید رعایت. و در آخرم ربکا اینجوری با کشیشون میده و میگه یه کاره بکنم پرسه، ولی تو که کلن خیلی راحتی با همه، راحت بودن با هرزه بودن خیلی فرق داره. خب بخش اول داستانمون طبعا تموم شد بچه‌ها، بریم سراغ بخش دوم که خیلی اتفاقا افتاده. نیلی افشار یه سری پستا منتشر میکنه که تو اون پست یه آقای شبیه آرتا شروع میکنه نیلی رو بغل کردن که واقعا فکر میکنم آرتا باشه، یعنی من شک دارم آرتا نباشه، و همین باعث میشه یه سری واکنشا معروم نشون بدن، یه سری عصبی بشن که چرا آرتا با نیلی رفته تو رابطه و چه اتفاقی افتاده. خب اولین داستان یکم چیز بود، یکم غیر قابل باور بود تا این کسی رو اتفاقا افتاد. بریم اول اون ویدیو رو ببینیم. آرتا آرتا آفقم آرتا باشه، نمیدونم، یه بار دیگه ببینیم. یارو زودتایی با همه دست همشون در میرم، میدونم تا آن رسو چون یاد دنبال منن همه. خب این طبعا خیلی شبیه آرتا بود، و یه چیزی که آدم ها به شک میندازه تو این ویدیویی که هلیا و رها منتشر میکنن، آرتا نیست، آرتا توی شهر دیگه است، و همین شکا رو بیشتر میکنه که چرا آرتا بینشون نیست، چون تو ویدیو قبلی آرتا بود. جنگیدی یه روز با توی با همه دست همشون در میریم، میدونم تا آن رسو چون یا دنبال منم. این ویدیو خیلی مردم عصبی میکنه و شروع میکنن به نیلی و آرتا فوش دادن و میگن آرتا رفته با نیلی بعد ربکا دوست شده، و نیلی هم یه سری واکنش ها نشون میده. نیلی تو استوریش میگه الان دیگه تو دوره ای زندگی میکنیم که پسرهای فقط خفن به حساب میان که آدمای بزرگ بشناسنشون، نه دافیا، که این هم میتونست یه سری تیکه ها باشه، و نوشت بلاک میکنم چون کسی حق نداره تو گوشی خودم به هم استرس بده. ببخشید من حواسم پرت شد. تا با سر این اسوزه دهانی از بدگویی باز نمیشه، و در آخر هم نیلی شروع میکنه یه استوری میذاره با آهنگ آرتا، و دیگه انگار حجت رو میخواد تموم کنه که من با آرتا ریل زدم، باز نمیدونم. بریم اون استوری هم ببینیم. تو رو خدا یه بار دیگه اینو من ببینم. یارو زو توی با همه دست همشون در میدونم تا آن رسو چون یاد دنبال منم. خیلی بچه را ویدیو امروز دیگه من نمیدونم، نظر تو کامنت ها بهم بگید به نظرتون این آرتا بود و آرتا و نیلی وارد رابطه شدن، یا فقط نیلی افشار باز یه عاشقی دیگه درست کرده که ویو بگیره، چون تو کمتر از 24 ساعت تا الان 5 میلیون ریلزش ویو گرفته. باز نمیدونم، حتما ویدیو قبلی هم ببینید، ویدیو قبلی رو دست ندید، کل اتفاقات توی هفته افتاده. خیلی هم میتونید بهم کمک بکنید، اگه دوست داشتین ویدیو لایک کنید، دوست داشتینم فدا سرتون دیسلایک کنید. تا ویدیو بعدی میبینمتون، بای بای.